یا حبیب من لا حبیب له، یا طبیب من لا طبیب له، یا مجیب من لا مجیب له، یا شفیق من لا شفیق له، یا رفیق من لا رفیق له، یا مغیث من لا مغیث له، یا دلیل من لا دلیل له، یا انیس من لا انیس له، یا راحم من لا راحم له، یا صاحب من لا صاحب له. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. زبار عصیان قدم خمیده، زمین کنم گل به اشک دیده. خدای من ببین که کارم کجا رسیده، تا بیام در خونه تو ناله سر بدم، دست گداییمو به سوی تو بردارم، فریاد بزنم الهی علم